امروز حرکت کنیم به سمت بوشهر، ولی قبلش اومدیم اینجا. یه 2 تا جاذبه دیگه داره، یکیش همین کاخ اردشیر بابکانه که خیلی نزدیک به گور دختری که دیروز رفتیم پیاده هم میشه 2 تا رو با هم دید. بعدش هم یه جای دیگه از زندان سلیمان اونجا رو هم بریم ببینیم و ایشالا حرکت کنیم به سمت بوشهر. البته کاخ اردشیر بابکان توی فیروزآباده. اینجا به خاطر شباهتی که به اون داره به کوشک اردشیر معروفه. احتمالاً از اینجا برای زمان شکار استفاده میشه. متاسفانه همونجور که میبینین حفاظتی از این منو صورت نگرفته، بخشای زیادیش هم خراب شده و بیشتر باعث تأسفه که خیلی از این خرابی ها مال سالهای اخیره. کاربرد اون ستون سنگی که بالای ساختمون میبینید دقیقا معلوم نیست، ولی خب احتمالاً میتونسته برای دیده‌بانی باشه، یا شاید اونجا آتیش روشن میکردن برای خبر رسوندن، یا مثلا به عنوان راهنما. سالم‌ترین قسمت بنا همین راهرو سراسریه که حدوداً 6 متر ارتفاع داره.
اوج هنر مرمت رو هم تو همین تیراهنا میتونید ببینید که واسه حفاظت زدن. هیچ حریمی هم برای ساختمان در نظر گرفته نشده. زمین کشاورزی هم تا چند متری بنا پیشروی کرده. اینجا هم جایی که بنای ببخشید زندان سلیمان معروفه. هر دوی این بناها، یعنی هم زندان سلیمان هم کوشک اردشیر، مربوط به دوره ساسانیه. فقط بنای گوردختر به نظر میاد که مربوط به دوره هخامنشی باشه. عرض کردم با توجه به شکلش که شبیه مقبره کوروش است، باستانشناسا اعتقاد دارن که متعلق به زمان هخامنشی. خب چیز زیادی از ساختمون نمونده متاسفانه، حفاظت و مرمت هم نشده. اومد هدایتون روشنه؟ بله آره؟ بله. با چه میگی؟ من چرا چراغ نیاوردم؟
بیا اصلا ببینیم چه خبر. او راه داره از این ور. بیا ملاقات اومدید شما. تاریکی با چیزی عکس بگیری. چیزی نداره همینه. بیا